سلام دوستان عزیز، امید که خوب و سر حال باشین و یک روز عالی را آغاز کرده باشین و سال نو همه شما تبریک باشد. امید که سال خوب و خوش را پیش رو داشته باشیم. و دوستان قرار است که امروز ما در مورد گرامر Adverbs یا قیدها صحبت کنیم. پس لطفاً تا آخر ویدیو با ما باشید. خب دوستان عزیز، خوش آمدید به ادامه ویدیو. در اول در مورد Adverbs یا قیدها بفهمیم که Adverbs یا قیدها به چی گفته میشه یا کدام کلماتی هستند. اوکی، Adverbs یعنی قیدها. Adverbs قیدها. اوکی، first about the definition of adverb. اول در مورد تعریف قید. What is adverb? It limits verb, adjective or another adverb. It limits verb, adjective or another adverb. میگم limits یا کلمه limit معنیش میشه محدود کردن. limit محدود کردن. اوکی، adverb یا قید it limits یعنی این محدود میکند verb یعنی فعل را، adjective صفت را or another adverb یا کدام قید دیگری را. adverb یا قید محدود میکند verb یعنی فعل را، adjective صفت را or another adverb یا کدام قید دیگر را. or we can define in different ways. میتونیم براهای مختلفی را توضیح بدیم یا مثلا تعریف کنیم. We can say here it modifies. میتونیم به جای limit بگم که it modifies verb, adjective or another adverb. or I can say it determines verb, adjective or another adverb. As you want. قسمی که شما خواستین میتونین برای یک تعریف بسازید. اوکی، پس adverb یا قاعده شناختیم. It limits verb, adjective or another adverb. یعنی برای که حد فعل را، حد صفت را یا حد قید را مشخص کنه ما از میتونیم از کلمه adverb یا قید کار بگیریم. examples مثال هایش. احمد speaks slowly. احمد صحبت میکند با طور آهسته. احمد صحبت میکند با طور آهسته. اوکی، maybe you saw slow before. قبلا کلمه slow شما دیدین. slow آهسته معنا میده، یعنی از جمله صفات. slow شد از جمله صفات و زمانی که در آخر ما که حروف l y یه دور اضافه کردیم شد slowly، یعنی تبدیل شد به یک قید. slowly میشه به طور آهسته. خود کلمه slow میشه آهسته که صفت میشه، درسای قبلی خوانده بودیم. و ly که امرایش اضافه شده slowly یعنی به طور آهسته تبدیل شده به adverb یا قید. خب در این جمله مثلا کاری slowly چی هست؟ برای چی آمده؟ میگیم احمد speaks slowly. فعلی از جمله رو در نظر میگیریم. فعلش کدام میشه؟ speaking یعنی صحبت کردن. speak خودش verb یا فعل از جمله است یا اکشن از جمله. پس ما آمدیم توسط کلمه slowly خود فعل speak را حدش مشخص کردیم. مثلا ما اگه slowly رو در نظر نگیریم میگیم احمد speaks. احمد صحبت میکنه ساده میگیم. اینا اگر بخوایم که مثلا حد صحبت کردن از مشخص کنم که با چی شکل صحبت منه میتونم از adverb کار بگیرم. احمد speaks slowly. احمد صحبت منه آهسته. احمد speaks correctly. احمد صحبت منه به طور درست. احمد speaks fast. احمد صحبت نه سریع یا تیز. پس اینی کلمات که برای حدی که فعل مشخص کنه ما میتونیم از adverb کار بگیریم. پس در این جمله ای قید ما برای توصیف کردن یا برای حدی که از فعل مشخص کنه یا حد از فعل مشخص کنه استفاده شد. این شد از verb شه speak. The next, he is very tall. او مرد است یا او است بسیار قد بلند یا دراز.
He is very tall. او مرد است بسیار دراز. So we talked that an adverb limits adjective. گفتیم که یک قید میتونه محدود کنه یک صفت را. پس در این جمله ما در مورد صفت صحبت می‌کنیم. So tall is an adjective. tall میشه یک صفت در جمله ما که توسط کلمه very ما بعضی حد دراز بودنش میشه مشخص کردیم. حدی که مثلا برای از این صفت استفاده شد. He is very tall. I can say like this. میتونم به این شکل بگم که he is tall. He is tall. یعنی او است دراز یا او مرد است دراز. ساده گفتم او است دراز. اگر بخوایم که مثلا با او یک حد اضافه کنم یک درجه بدم به موضوع صفت میتونم از کلمه very, really, extremely هر قیدی که ما خواستیم میتونیم استفاده کنیم که در ادامه ویدیو ما اقسام قیدها را میتونیم که در ادامه ویدیو اقسام قیدها را میخوانیم که قیدها چند نوع هستند در کجا استفاده میشن و برای چی استفاده میشن. پس در این جمله very میشه یک قید. Next بعدش علی drives very carefully. علی drives very carefully. علی رانندگی میکند بسیار با احتیاط. علی drives very carefully. علی رانندگی میکند بسیار با احتیاط. Okay, I told you that an adverb can limit an adverb too. ما گفتیم که یک قید میتونه یک قید دیگر هم قید کنه. یعنی توسط یعنی از کلمه قید کار میگیریم تا که یک قید دیگر ما قید کنیم. How؟ چه قسم مثلا؟ علی drives. علی رانندگی میکند very carefully. We have here two adverbs. در اینجا ما دو قید داریم. یکی very که قبلا خونده بودیم. یکی carefully. careful خودش میشه با احتیاط که از جمله صفات ها و carefully با از او ly اضافه کردیم تبدیل شد به adverb. carefully. So in this sentence we have two adverbs. در این جمله دو قید داریم. یکی very شد یکی carefully. خب قیدی که مثلا علی drives carefully. خب دقت کنین رانندگی کردن میشه فعلی از جمله ما که توسط carefully حد از مشخص شده. اگر ما کلمه very در جمله نگیم علی drives carefully. علی رانندگی میکند با احتیاط. این میشه adverb که در جمله اول مثل از یاری شد که ما این کلمه carefully اومد حد رانندگی کردن از مشخص کرد و very برای چیم ده اینجا very بازم ده که حد خود قید دیگر مشخص کنه. یعنی علی drives carefully میتونیم بگیم علی رانندگی میکند با طور با احتیاط یا با احتیاط رانندگی میکنه. اگر بخوایم که اونو کلمه با احتیاط را بازم یک حد برش اضافه کنم یعنی very اضافه کردم گفتم علی رانندگی میکنه بسیار با احتیاط. یعنی بسیار اومد خود قید با احتیاط را در اینجا حد چه مشخص کرد. پس میتونه یک قید دیگر هم حد چه مشخص کنه. So they were the examples. اینا بودن مثال هایشه. And I hope you got something. Now let's know about the kinds of adverbs. حالا در مورد اقسام قیدها بخوانیم. Okay, here. Adverbs are divided into three parts. قیدها تقسیم شده است به سه بخش. Adverbs are divided یعنی قیدها تقسیم شده است into three parts به سه بخش. Number one simple adverbs. Simple adverbs قیدهای ساده. Simple adverbs قیدهای ساده. Number two is interrogative adverbs. Interrogative adverbs یعنی قیدهای سوالی. قیدهای سوالی. And number three relative adverbs. Relative adverbs یعنی قیدهای موصولی. قیدهای موصولی. So in generally we divided adverbs into three parts. پس به طور کلی ما قیدها را به سه بخش تقسیم کردیم. Number one شد simple adverbs قیدهای ساده. Number two interrogative adverbs قیدهای سوالی. And number three relative adverbs قیدهای موصولی. Okay, now let's know about the kinds of simple adverbs. خب دوستای عزیز در مورد قیدها معلومات
کافی حاصل کردیم و قرار است که در مورد قسم اول قیدها که در مورد simple adverbs یا قیدهای ساده بود بخوانیم. اوکی، simple adverbs میشه قیدهای ساده. How can we define؟ چطور مثلا simple adverbs یا قیدهای ساده رو ما تعریف کنیم؟ قسمی که مثلا از اقسامش گرفته شده ما بر ازای تعریف گفته که they are used in daily activities. They are used in daily activities. قیدهای ساده در فعالیت‌های روزمره استفاده میشن. منظور از این کلام سخن چیه؟ مثلا فعل‌ها، کارها، عمل‌هایی که مثلا ما انجام میدیم اگر آنها رو توضیح بدیم که مثلا به چه شکل انجام میشن ما میتونیم از simple adverbs یا قیدهای ساده کار بگیریم. Okay, simple adverbs are divided into 10 parts. قیدهای ساده تقسیم شده است به 10 بخش. Simple adverbs are divided into 10 parts. به 10 بخش تقسیم شده است که در اینجا فقط 6 بخش از اونها رو میخوانیم. خب دوستا شما میتونین در پیش خود نکته برداری کنین. هر گرامر مثلا ما در اینجا 6 قسم نوشته کردیم. شما میتونین این 6 قسم را در کتابچه‌تون بنویسین و از کلماتش که مثلا ما در اینجا یک مثال بر شما آوردیم شما میتونین پیش خود مثال های دیگر هم کار کنین. خب دوستای عزیز فقط در اینجا مثلا ما عنوان، تعریف و مثال کار کردیم که شما میتونین پیش خود در کتابچه‌تون از کلماتش که ما در اینجا فقط یک مثالش کار کردیم شما میتونین مثال های بیشتر کار کنین و کدام مشکلی که داشتین میتونین در کامنت ها بنویسین. خب first kind قسم اولش هست adverbs of manner. Adverbs of manner یعنی قید حالت. قید حالت. They show how an action happens. They show how an action happens. آنها نشان میدهد که چطور یا چگونه یک عمل اتفاق میافتد. آنها نشان میده که یک اکشن یا یک عمل ما به چه شکل اتفاق میفته. They are slowly به طور آهسته، fast به طور سریع یا تیز، carefully به طور با احتیاط. Example: حمید runs fast. حمید میدود به طور سریع یا به طور تیز یا حمید میدود سریع. در اینجا مثلا fast شده adverbs of manner که دویدن حمید را حد را مشخص کرد. پس قیدهای حالت چگونگی یک انجام یک عمل نشان میده. حالت چرا؟ نمبر 2 adverbs of time. قید زمان. adverbs of time یعنی قیدهای زمان. They show when an action happens. They show when an action happens. آنها نشان میدهد که یک عمل چی زمان اتفاق میافتد. قیدهای زمان نشان میدهد که یک عمل چی زمانی اتفاق میافتد. Like today, yesterday, tomorrow, now. اینا میشه قیدهای زمان که زمانی یک عمل را مشخص مونه. Example: I called you yesterday. I called you yesterday. یعنی من با تو تماس گرفتم دیروز. یعنی زمان مثلا انجام یک فعل را مشخص کرد. فعل ما شد زنگ زدن و چی وقت؟ yesterday. یعنی دیروز من با شما تماس گرفتم. دیگه کلمات هست today, tomorrow, now, recently. اینا کلمات بعدیش هست. Number 3 adverbs of place. Adverbs of place یعنی قیدهای مکان. Adverbs of place قیدهای مکان. So they show where an action happens. They show where an action happens. آنها نشان میدهد که یک عمل در کجا اتفاق میافتد. They show where an action happens. آنها نشان میدهد که یک عمل در کجا اتفاق میافتد. Example مثل down یعنی پایین، up بالا، inside داخل، outside بیرون. اینا میشه adverbs of place. Example: he is inside. He is inside. او در داخل است. یا میتونم بگم he works inside. او کار میکند در داخل. He works inside. او کار میکند در داخل. پس نشان داد که یک عمل در کجا اتفاق میفته. این کار کردن از او در کجا است. Number 4 adverbs of reason. Adverbs of reason یعنی قیدهای
علتی یا دلیل. reason خودش میشه دلیل. adverbs of reason قیدهای علت یا دلیل. they show why an action happens. they show why an action happens. آنها نشان میدهد که چرا یک عمل اتفاق میافتد. که چرا یک عمل اتفاق میافتد یعنی برای دلیل استفاده میشن. okay they are so یعنی بناهن because به خاطر که therefore یعنی بناهن یا به آن دلیل. example she didn't study well. او زن خوب نخواند، خوب مطالعه نکرد. so she failed. بناهن او ناکام ماند. پس so در اینجا شده adverbs of reason یا قید دلیل که دلیل یک عمل را نشان داده. number 5 adverbs of quantity. adverbs of quantity یعنی قیدهای کمیت، قیدهایی که مقدار یک چیز نشان میدن. they show the quantity or degree. they show the quantity or degree. آنها نشان میدن کمیت یا درجه یک اکشن یا صفت را یا قید دیگر را. example much, little, two, they're the words. much مثلا معناش میشه زیاد. little کم. two بسیار. به این شکل. example you drink much water. you drink much water یعنی شما می نوشید آب زیاد. شما زیاد آب می نوشید یعنی حد نوشیدن آب از را مشخص کردیم، یعنی مقدارش را مشخص کردیم. so they show the quantity or degree. number 6 emphatic adverbs. emphatic adverbs میشه قیدهای تأکیدی. emphatic adverbs قیدهای تأکیدی. or we can say intensive adverbs. میتونیم به نام intensive adverbs هم بشناسیم. they show emphasis on an action. they show emphasis on an action. آنها نشان میدهد تأکید را بالای یک عمل. they show emphasis on an action. آنها تأکید را بالای یک عمل نشان میدن. like even, just, to. even مثلا حتی، just فقط. به این شکل. example I just spoke with him. I just spoke with him. میگه من فقط با او صحبت کردم. I just spoke with him. من فقط صحبت کردم با او. Okay friends, number 7 adverbs of affirmation or rejection. adverbs of affirmation or rejection یعنی قیدهایی که برای قبولی استفاده میشن or rejection یا برای رد. affirmation قبول یا موافقت کردن، rejection میشه رد کردن. okay they show agreement or disagreement. they show agreement آنها یعنی موافقت کدام چیز را نشان میدن or disagreement یا موافق نبودنش را. for example yes, no, sure, of course, they are the words. اینا کلماتشن. for example do you speak Arabic. do you speak Arabic. آیا شما عربی صحبت میکنین؟ میتونیم که موافقت یا مثلا جواب مثبت بدیم میگیم yes یا میتونیم جواب منفی بگیم میگیم no. پس این yes و no مثلا یا بگیم of course البته اینا میشن قیدهای قبولی یا رد. number 8 adverbs of number قیدهای عدد است، قیدهای نمبر ها. they show how many times. they show how many times an action happens. آنها نشان میدن که یک عمل how many times یعنی چند بار. how many times چند بار اتفاق میفته. example once, twice, 3 times and it's see. a lot مثلا یا زیاد میگیم به این شکل. I read that book. I read that book once. یعنی من خواندم او کتاب را یک بار. I read that book once. من آن کتاب را خواندم یک بار. یعنی یمو عمل یک بار اتفاق افتاده. Okay, adverbs of number are divided into two parts. adverbs of number یا قیدهای اعداد را ما به دو بخش تقسیم می‌کنیم. دو بخش. number 1 شماره 1 definite numeral of adverbs. definite numeral of adverbs
خب قیدهای شمارشی معین یا مشخص. قیدهای شمارشی معین یا مشخص. They show exact number. They show an exact number. آنها نشان میدن یک نمبر یا یک عدد معین یا مشخص را. exact میشه همون دقیق. یک نمبر دقیق نشان میدن. example once این یک بار. twice دو بار. firstly در اول این به شکل. یا میگیم 3 times 3 بار. I have seen this movie twice. I have seen this movie twice. گفتم من این فیلم را دیدم 2 بار. I have seen this movie twice. این من این فیلم را 2 بار دیدم یا 2 بار تماشا کردم. Number 2. Indefinite numeral of adverbs. Indefinite numeral of adverbs. قیدهای شمارشی نامعین یا نامشخص است. So this is the vice versa. این برعکس معین یا مشخص است. میگیم they show an exact number. They show an exact number. آنها نشان میدن یک نمبر یا یک عدد نامعین یا نامشخص را. an exact میشه نامعین یا نامشخص نامعلوم. Example a lot of, much, many اینا کلمات چن. They don't have a lot of friends. They don't have a lot of friends. آنها ندارن دوستهای زیاد. پس a lot of در اینجا نمبر نامعلوم را نشان میدن. Okay, number 9. Adverbs of frequency. قیدهای تکراری. Adverbs of frequency قیدهای تکراری که ما بیشتر استفاده می‌کنیم در صحبت کردن خود. So they show how often an action happens. They show how often an action happens or repeats. آنها نشان میده که یک عمل how often یعنی چی اندازه چی مقدار اتفاق میفته. آنها نشان میدهند که یک عمل با چی اندازه اتفاق میفتن. Example کلمات مثلا always یعنی همیشه. Usually معمولا. Never هرگز. Sometimes بعضی اوقات کلمات زیاده. Example Ali always reads book. Ali always reads book. علی همیشه کتاب میخونه. علی always reads book. علی همیشه کتاب میخونه. در اینجا مثلا کتاب خواندن علی را مشخص کردیم که همیشه اتفاق میفته. مثلا اگه بگم معمولا میخونم میگم علی usually reads book. علی usually reads book. علی معمولا کتاب میخونه. یعنی اندازه عمل نشان میده. And the last kind و بخش آخرش هم هست. Number 10. Comment adverbs. Comment adverbs. قیدهای نظریوی. قیدهایی که برای نظریه استفاده میشن. So they show the speaker's opinions. They show the speaker's opinions. آنها نشان میدهند نظریات گوینده را. نظریات گوینده را نشان میدن. They are luckily یعنی خوشبختانه. Fortunately امشمو خوشبختانه. یا مثلا clearly واضحانه. Basically اساساً به این شکل منامنیم. Example میگم luckily he was survived. Luckily he was survived. خوشبختانه او نجات یافت. Luckily خوشبختانه he was survived او نجات یافت. خب دوستان عزیز این بودن درس امروز ما در مورد قیدها که یک بخش از قیدها رو ما تمام کردیم. simple adverbs یا قیدهای ساده را که در ویدیوهای بعدی یا در قسمت دوم قیدها بر شما interrogative adverbs و relative adverbs را با همدیگه میخوانیم. خب دوستان عزیز اگر کدام سوالی یا کدام پیشنهادی داشتین میتونین در کامنت ها بنویسید و تا ویدیوهای بعدی خدا یار و نگهدار شما.